امشب در 24 هرمز در نقطه‌ای تعیین کننده، سیگنال‌های تازه از توافق تهران و واشنگتن. با وجود تنش در آب‌های منطقه، قطر و پاکستان از نزدیک شدن مواضع ایران و آمریکا خبر میدن. واکنش‌ها به خانه تکانی امنیتی جمهوری اسلامی در میانه تقابل با آمریکا. وال استریت ژورنال میگه این تحولات نشانه ادامه مسیر سختگیرانه تهرانه. و افشاگری رئیس پیشین موساد درباره نفوذ به سایت هسته‌ای فوردو. یوسی کوین میگه ماموران موساد بارها از این سایت بازدید کردند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه بحران تنگه هرمز، سخنگوی وزارت خارجه قطر گفته مذاکرات جمهوری اسلامی و عمان درباره این آبراه به مرحله تعیین کننده‌ای رسیده. ماجد محمد الانصاری گفته بازخوردها از مذاکرات مثبته و قطر از هر سازوکاری که امنیت تنگه، آزادی کشتیرانی و جلوگیری از استفاده سیاسی از این آبراه رو تضمین کنه حمایت میکنه. همزمان وزیر دفاع پاکستان هم گفته سیگنال‌های 2-3 روز گذشته نشون میده جمهوری اسلامی و آمریکا به نوعی توافق برای برقراری صلح نزدیک شدند. این در شرایطی که بنابر گزارش‌ها حمله حوثی‌ها به یک کشتی باری در نزدیکی یمن 4 کشته به جا گذاشته. در همین حال سازمان عملیات تجارت دریایی بریتانیا ساعتی پیش اعلام کرد گزارشی درباره وقوع حادثه‌ای در دریای عمان دریافت کرده. همه اینها در حالیه که بعضی رسانه‌ها در آمریکا از جمله CNN میگن انتصاب‌های جدید خامنه‌ای در ایران بیانگر تشدید سرکوب داخلی و قصد تهران از ادامه تنش با غرب. خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و مرضی حسینی از کنگره آمریکا با ما هستند. سمیرا، قطری‌ها، پاکستانی‌ها محتاطانه خوشبینند به مذاکرات، ولی آقای ترامپ به نظر خیلی در مورد طرف ایرانی مطمئن نیست. در یک مصاحبه‌ای که انجام داده شب گذشته، مصاحبه به شکل تلفنی با پادکست ریال امریکاز وایس آقای ترامپ انجام داده، میگه مذاکره کنندگان ایرانی متقلبند، دروغگو هستند، فریبکار هستند. نظیر این صحبت‌ها رو پیشتر هم انجام داده بود زمانی که میگفت که داریم مذاکره میکنیم با طرف جمهوری اسلامی، ولی از اون سمت آقای بقایی و باقی مقام‌های جمهوری اسلامی اومدن گفتن که چنین چیزی در کار نیست و ما صحبتی با ایالات متحده نداریم. این همین جملات رو آقای ترامپ به کار برده بود راجع به مذاکره کنندگان ایرانی. خبری نیست دیگه اینجا فرداد، برخلاف اواخر هفته گذشته که میگفتند امروز و فردا توافق میشه، تنگه هرمز بازگشایی میشه. دیروز و امروز دوشنبه و سه‌شنبه که مشخصا هفته کاری آغاز شده، خبری از سمت آمریکایی ها نیست که هر آن ممکنه یک توافق به دست بیاد. اما از اون سمت پاکستانی ها نظر دیگری دارن، خودت بهش اشاره کردی. قطری ها هم به همین ترتیب از سمت پاکستان میگند که یک نوعی از توافق صلح بین طرفین ممکنه که رخ بده و گفتند زمینه مهیا شده الان بیش از گذشته که این دو طرف بخوان به هم نزدیک بشن و با هم مذاکراتی رو برای رسیدن به یک آتش‌بس انجام بدن. این که یعنی چی که یک نوعی از توافق صلح ممکنه بروز پیدا بکنه خیلی روشن نیست که یک نوع یعنی چی، خیلی نسبی است، مثل صحبت‌های آقای ترامپ که میگفت ما داریم شبه مذاکره انجام میدیم یا داریم مذاکرات نیم بند انجام میدیم. این طرف پاکستانی هم میگه ممکنه چنین اتفاقی بیفته. نشانه هایی در سطح امور یا در سرخط اخبار وجود نداره. طرف قطری هم ابراز خوشبینی کرده، ولی اونها هم راجع به تنگه هرمز اظهار نظری که کردن تا حدودی میتونه در تعارض قرار بگیره با فضای فعلی که بین ایران و عمان وجود داره. اونها میگن که هر اتفاقی اونجا بیفته باید به تایید جامعه جهانی برسه، باید مورد تایید سازمان‌های بین‌المللی باشه. مقام‌های پاکستانی سفر هم به ایران کردن. مشخصاً وزیر کشور پاکستان سید محسن نقوی وارد تهران شده، همتای ایرانیش رفته به استقبالش، با عراقچی دیدار کرده. الان هم اخباری داره میاد که با پزشکیان دیدار کرده و این سفرها به عنوان افراد بلندپایه از کشوری که میانجی اصلی است بین جمهوری اسلامی و آمریکا حائز اهمیته. ولی پاکستان روز سه‌شنبه تنها به خاطر این اظهار نظرها یا سفرها در خبرها اسمش نیامد. 3 تبعه این کشور در یک حمله موشکی که حوثی‌ها کردن به یک شناور در تنگه باب المندب جان خودشون رو از دست
دست دادن این اولین حمله است توسط حوثی‌ها به شناورها که کشته داره بر جای میگذاره و اولین حمله است بعد از اینکه عربستان سعودی و پاکستان و ترکیه آمدن با هم یک توافق امنیتی ناتووار امضا کردن. 4 نفر کشته شدن، 3 تا موشک بالیستیک حوثی‌ها زدن. یک تنش مهم هست در اون آبراهه و ساعتی پیش هم اعلام شد که یک شناور دیگر رو هم زدن که اون متعلق به عربستان سعودی بوده و اینها مدعی هستن که تجهیزات نظامی داشته. در تنگه هرمز باز اون سمت هم ما تنش‌های نظامی داریم، از سمت ایالات متحده بروز کرده. اونها هم آمدن یک کانتینر، یک کشتی کارگو رو مورد حمله قرار دادند، از هلیکوپتر به سمتش موشک پرتاب کردن. قبل از سپیده‌دم روز سه‌شنبه این اتفاق افتاده. گفته میشه که تمامی اعضا و خدمه این کانتینر رو پیاده کردن، وارد یک کشتی دیگری کردن غیر نظامی. به نظر میسه که کسی اونجا جان خودش رو از دست داده نباشه، ولی در مجموع ایالات متحده حالا چرا شلیک کرد؟ به خاطر بحث محاصره دریایی که آقای ترامپ خیلی روش اصرار داره و این چند روز گذشته تحلیلگران زیاد میگن که این محاصره دریایی باید حفظ بشه. اون کانتینره داشته سعی میکرده محاصره دریایی آمریکا رو بشکنه. آقای ترامپ روز گذشته به این محاصره اشاره میکنه و میگه که یک از گزینه‌هام اینه که اینو ادامه بدم تا زمانی که جمهوری اسلامی رو به زانو در بیارم. خیلی راحت، خیلی آروم این رو ادامه میدم، زمان هست، مشکلی نیست و سرانجام جمهوری اسلامی با این فشار اقتصادی به زانو در خواهد آمد. در این صحبت‌ها آقای ترامپ حمله نظامی رو هم رد نکرده. میگه چرا میگید که گزینه نظامی رو من دیگه بهش توجهی نمی‌کنم، من این تاکتیک های منه که راجبش در ملایام صحبت نمی‌کنم. و مرزی واکنش ها اونجا در کنگره و همینطور در رسانه ها چه بوده به این تحولات ایران؟ خب در خصوص این ساختار تصمیم گیری جدید خامنه‌ای که در واقع میگن این بزرگترین بازآرایی نظامی زندگی مجتبی خامنه‌ای محسوب میشه، نگاه‌های متفاوتی وجود داره. یکی در مورد اینکه این اشخاص هر فرد رو بر کدام صندلی گماشتن و یکی در مورد اینکه کلا ساختار نظامی جمهوری اسلامی یک تغییر بنیادین داشته. اینها به زبان ساده میگن جمهوری اسلامی از یک حکومت عادی به یک حکومت جنگی تغییر کرده بر اساس تمامی این انتصاباتی که ما شاهدش هستیم. اینها میگن اگرچه جمهوری اسلامی قبلا هم یک حکومت امنیتی بود، اما یک مرزهای بسیار باریکی وجود داشت در خصوص تصمیم گیری ساختارهای مختلف و حالا این تصامیم جدید مجتبی خامنه‌ای به این معنی هست که تمامی اون مرزها کم رنگ‌تر از قبل شده. دلیلش این هست که جمهوری اسلامی اساس خودش رو برای بقا تنظیم کرده و در شرایط فعلی مهمترین مسئله برای این هست که بتونه ساختار خودش رو ادامه بده. تفسیری که من می‌بینم در رسانه‌های مختلف آمریکا این هست که گفته میشه در شرایط مشابه خیلی طبیعی هست که کاری که حکومت‌ها می‌کنن که جمهوری اسلامی هم بر اساس این تصمیم‌ها دقیقاً داره همون راه رو میره، این هست که زنجیره فرماندهی رو کوتاه‌تر میکنن. انجام شده. دومین مسئله حلقه تصمیم گیری رو محدودتر میکنن، اون هم انجام شده. و آخرین مسئله ملاک بر وفاداری گذاشته میشه که این هم در آخرین انتصاب‌های خامنه‌ای بسیار مشهود هست. مثال میزنن رسانه‌ها، دقیق به دقیق تصامیم رو بررسی میکنن و میگن اینکه ساختار خاتم الانبیا و ساختار ستاد کل مشترک ارتش به هم نزدیک شدن هم کاملا در همین راستا قرار میگیره و خامنه‌ای مجتبی خامنه‌ای به دنبال این هست که فاصله بین تصمیم‌های راهبردی تا اجرای میدانی رو هر چقدر که ممکنه کمتر و کوتاه‌تر بکنه. موضوع دیگری که بسیار بهش پرداخته شده در خصوص انتصاب رضایی هست. اینکه جمهوری اسلامی در واقع در ساختار تصمیم گیریش اختلاف نظر وجود داره رو اینقدر آقای ترامپ تکرار کرده که اینجا در کنگره آمریکا مثلا همین دربان‌ها هم از این موضوع مطلع هستن و بر کسی پوشیده نیست. میگن اینکه رضایی رو در این جایگاه قرار دادن هدف این هست که این دو دستگی، این نفاق در واقع کمتر بشه، اختلافات کمتر بشه، اما نه به این معنی که قرار هست انعطاف بیشتر بشه. نه، این به این معنی هست که به گفته رسانه‌های آمریکا قرار هست ساختار دیپلماتیک جمهوری اسلامی بره بخشی از ساختار نظامی بشه. چرا؟ چون قبلا اینها ملاک مذاکره رو برای دستیابی به یک توافق پایدار می‌دیدن و حالا مذاکره بخشی از سیستم جنگی هست در داخل جمهوری اسلامی. اینها مذاکره می‌کنن برای اینکه بتونن از نظر اقتصادی دوام پیدا کنن که جنگ رو بتونن ادامه بدن. یعنی دیپلماسی دیگه در مقابل جنگ قرار نمیگیره و به طور کلی بخشی از جنگ شده.
در خصوص انتصاب آقای طائب هم من تفاسیر و تحلیل‌های زیادی می‌بینم و برآیند همه این مقاله‌ای که من خوندم حاکی از این هست که انتصاب این فرد به این معنی هست که جمهوری اسلامی همونقدر که خودش رو داره برای جنگ در جبهه خارجی آماده می‌کنه، برای جنگ در جبهه داخلی هم آماده می‌کنه و به همون اندازه نگران وضعیت در داخل ایران هست و آمادگی شورش‌های داخلی در داخل ایران رو هم بسیار میده. و نکته مهمی که بسیار به اون پرداخته شده در خصوص این سن این افرادی هست که گماشته شدن در این دستگاه جدید نظامی خامنه‌ای و گفته میشه این به این معناست که به زبان ساده جمهوری اسلامی در واقع دچار کمبود سرمایه انسانی قابل اعتماد و وفادار هست و به همین جهت افراد مسن رو در این جایگاه‌ها گماشته. میگه این به این معنی هست که آیا جنگ قرار هست جدی‌تر بشه؟ نه لزوما، به این جهت که بعضی از این افراد چون با تجربه هستن احتمالاً محدودیت‌های جنگی رو بدونن، اما به این معنی هست که هزینه سیاسی مصالحه افزایش پیدا می‌کنه، به خاطر اینکه تک تک این افرادی که حالا گماشته شدن افرادی هستن که هویت خودشون رو بر اساس مقابله با دولت آمریکا تعیین کردن و به زبان ساده و به طور کلی پیام کلی این هست که جمهوری اسلامی برای پایان بحران خودش رو آماده نمی‌کنه، داره خودش رو آماده می‌کنه که در درون این بحران زندگی کنه برای طولانی مدت. ممنونم از هر دوی شما. مرضیه حسینی در کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. با مساق سمی میخوام با همین واکنش آقای ترامپ در این مصاحبه اخیرش شروع بکنم. این که میگه جمهوری اسلامی مذاکره کنندگان فریبکاری هستن، حیله‌گری هستن و هنوزم گزینه نظامی رو دارم، چه تصویری به ما میده از روی کرده او؟ آیا داره زمان میخره تا بعد از انتخابات میان دوره‌ای یا بازی دیگری است؟ عرض ادب دارم حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران. ببینید، یکی از روند کاری آقای ترامپ میتونه همین خریدن زمان باشه. ایشون بالاخره الان یه مقداری هم حتی از طرف حزب جمهوری خواه تحت فشار هست که یک راهکاری حداقل برای اینکه چه پایانی برای این تخاصم در نظر داره رو ارائه بده. حالا یکی از اونها میتونه همین باشه که ما داریم مذاکره میکنیم، گفتگو داریم میکنیم و داریم کوشش میکنیم به یک راهکار دیپلماتیک برسیم. اما در این حال آقای ترامپ نمیخواد که اهرم فشار رو به دست جمهوری اسلامی بسپره. ما این رو میدونیم، قدرت نظامی در اختیار ایالات متحده است و قدرت نظامی هم بهش اون توانایی حداقل دیکته کردن مفاد گفتگو رو میده. اما آقای ترامپ هم به نظر من داره کوشش میکنه هم از یک طرف جمهوری اسلامی رو حداقل مشغول نگه داره تا اینکه بتونه در ضمن طرف داخلی خودش رو مدیریت به اصطلاح بحران بکنن و ضمناً با همپیمانان خودش به ویژه با اسرائیل بتونه یک نتیجه گیری برای اینکه چگونه رو در رو بشن رو داشته باشن. جمهوری اسلامی داره سعی میکنه از یک طرف با این انتصاباتی که دیروز انجام دادن دقیقاً داره نشون میده که ما اهل معامله و گفتگو نیستیم و بیشتر داریم به روی بسته‌بندی‌های تخاصمی و حتی سرکوب بیشتر داخلی داریم پیش میریم. از طرف دیگر هم به ایالات متحده داره میگه من تنگه هرمز رو نمیخوام به این راحتی ها از دست بدم. ترامپ هم نهایت کوششش این هست که یه جوری بتونه اهرم فشار تنگه هرمز رو به دست بگیره. حالا اینی هم که حتی گفتن که ما ممکنه نفت رو بتونیم ببریم خارج از تنگه هرمز و بعد منتقل بکنیم به سایر نفت. این هم یکی از برنامه ها هست، ولی همه اینها برای کوتاه مدت پاسخگویی نداره. اینا میان مدت و دراز مدت جوابگو هستند. و آقای سمی، همه اینها تازه در مورد تنگه هرمز هست. هنوز ظاهرا به برنامه هسته ایران هم نرسیدیم. اگر سر تنگه هرمز اینقدر دشواری وجود داره برای رسیدن به یک فهم مشترکی، چطور میشه امیدوار بود که بعد برنامه هسته ایران رو بتونن مهار بکنن؟ من بر این باورم که واقعا هیچ کدوم از طرفین جای امیدی برای رسیدن به تفاهم در مورد مسئله هسته‌ای ندارن. چرا؟ برای اینکه مسئله هسته‌ای چگونه میتونه از بین بره؟ یک، جمهوری اسلامی بیاد راستی آزمایی رو بپذیره و اجازه بده که اول از همه مشخص بشه اون 400 خورده کیلوگرم اورانیوم غنیسازی شده کجاست، تکلیفش چی شده و چه کسی قرار مدیریت اون رو به عهده بگیره. آیا اجازه استخراج اون از زیر زمین رو
به ایالات متحده و سایر کشورها میده، اجازه بازرسی بی حد و حصر آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو میده. آیا جمهوری اسلامی حاضره که در مورد مسئله کوه کلنگ هم واقعیات رو بیاد بیان بکنه؟ یا آیا جمهوری اسلامی واقعا میدونه که تمامی این توانمندی هسته‌ای و اینکه یک روز یکی از افرادشون در مورد اینکه ما بمب نیاز نداریم ولی یک روز دیگر از اینکه ما هم میتونیم در اون زمینه فعالیت بکنیم صحبت میکنه؟ آیا اینها هیچ کدومشون به دنیا اون اجازه تفکر آزاد رو میده که بگه بله اینها یک گروهی هستن که میشه باهاشون به تعاملی رسید؟ نه. پس ما رو به این جایی میرسونه که در حال حاضر در زمینه مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی نمیخواد به نتیجه‌ای برسه، چون نتیجه مطلوب جمهوری اسلامی مورد پذیرش دنیا و ایالات متحده نیست. نتیجه مورد پذیرش ایالات متحده و دنیا هم جمهوری اسلامی نمیتونه گردن بگذاره روش. پس ما رو به این جایی میرسونه که در حال حاضر طرفین به نظر من دارن سعی میکنن ببینن چه اهرم دیگری میتونن داشته باشن که با استناد به اون بگن فعلا مسئله هسته‌ای رو یا کنار بگذاریم یا اینکه با همین شرایط فعلی بپذیریم و بگذریم ازش. به نظر من مسئله هسته‌ای پاسخ سریع و دیپلماتیکی نخواهد داشت. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. در ایران انتصاب 6 فرمانده ارشد نیروهای مسلح از سوی مجتبی خامنه‌ای با واکنش‌های همراه شده. شماری از تحلیلگران میگن این تغییرات نشون میده رهبر جدید جمهوری اسلامی بعد از ماه‌ها دوری از انظار آماده میشه فرماندهی ساختار نظامی و امنیتی رو مستقیم در دست بگیره و ایران رو برای یک جنگ طولانی مدت آماده کنه. همزمان محسن رضایی، دبیر جدید شورای عالی امنیت ملی، در دیدار با سفیر چین گفته تا وقتی آمریکا رفتارش رو تغییر نده و شروط جمهوری اسلامی رو نپذیره تنگه هرمز باز نمیشه. همکارم مراد ویسی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. مراد، چقدر این انتصاب‌ها حکایت از این داره که باید در انتظار فصل جدیدی از جمهوری اسلامی باشیم، احتمالاً رونمایی از مجتبی خامنه‌ای و رویکردی تندتر در مقابل جهان؟ فکر میکنم رویکرد تندتر قابل انتظاره، مخصوصاً با برکناری ذوالقدر و آوردن محسن رضایی. چرا؟ من فکر میکنم یکی از مهمترین دلایلی که ذوالقدر برکنار شد اینی که رهبر جمهوری اسلامی گفت حالا بقیه اعضای شورای عالی امنیت ملی به تفاهم‌نامه رأی دادن، ولی چرا نماینده مستقیم من که دبیر شورا بوده اونم رأی داده، در حالی که مجتبی میگفت علی‌الاصول من نظر دیگه‌ای دارم. فکر میکنم بسیار از این عصبانی بود و ذوالقدر مهمترین دلیل برکناریش این بود که رأی داده بود به تفاهم‌نامه و خامنه‌ای مجتبی میگفت من نظر دیگه‌ای داشتم و کسی رو الان آورده به اسم محسن رضایی که ظرف هفته‌های گذشته دیدگاهی شبیه‌تر به دیدگاه مجتبی رو داشته و اصولاً موقعی هم که در اونجا قرار میگیره الزاماتش اینطور خواهد بود که شبیه‌تر به نظرات مجتبی خواهد شد. این یک نکته. یعنی من فکر میکنم رویکرد تقابلی تره و حتی دسترسی به تفاهم جدید با عمان هم سخت خواهد شد، چه برسه به توافق سیاسی با آمریکایی‌ها. این یه نکته. نکته دومی که من فکر میکنم درک نادرست و درک‌های نادرستی از این تغییر تحولات مخصوصا در رسانه‌های غربی وجود داره. مهمترینش در مورد اینی که همه فکر میکنن که موقعی که فرمانده قرارگاه خاتم الانبیا با ستاد کل نیروهای مسلح ادغام شده یعنی یک رویکرد نظامی جدید، در حالی که ریشه این مسئله یه بحث شخصی بود. در سال 1395 موقعی که محمد باقری شد رئیس ستاد کل نیروهای مسلح، یک گیری که کردن این بود که کسی که 17 سال ارشدش بود یعنی غلامعلی رشید و جانشین ستاد کل بود اونو چیکار کنن. در کل دوره سپاه حتی در جنگ ایران عراق محمد باقری همیشه معاون غلامعلی رشید بوده، نمیخواستن اون بی احترامی بکنن به اون. بنابراین خامنه‌ای گفت اصلا قرارگاه خاتم الانبیا بره بیرون از ستاد کل و رشید فرماندهش بشه و اسرائیل با کشتن این دو نفر مسئله رو حل کرد. الان دوباره قرارگاه خاتم میاد زیر نظر ستاد کل مثل دوره‌های گذشته، در حالی که در غرب درکی که از این موضوع دارن فکر میکنن یه دکترین نظامی جدیده
این نیست، یه مسئله شخصی بود و حل شد. یک نکته دیگه که در غرب به نظرم درک درستی نیست راجب سنه. مثلا میگن خب سن اینها بالاست. خب سن همه مقامات جمهوری اسلامی بالاست. یه نکته دیگه که دیدم در تحلیل‌ها خیلی بهش توجه نشده بود، مهمترین دلیل این جابجایی‌ها یک انتخاب، یک دکترین نظامی یا یک برنامه طراحی شده از بالا نیست. مهمترین دلیلش خلأه. اسرائیل 52 تا مقام ارشد رو کشته، خلأ جدی به وجود اومده، باید پر می‌کردن اینا رو. منتها موقعی که پر کردن اینها رو، مجتبی از این استفاده کرده به عنوان فرصت و حسین طایب رو هم آورده که مهمترین فرد نزدیک به طایب و میتونیم بگیم با اومدن طایب آرایش قدرت به ضرر قالیباف تغییر کرده. فکر میکنی آیا مجتبی اگر واقعا زنده باشه داره از این فرصت استفاده میکنه که مهر و امضای خودش رو روی بقایای جمهوری اسلامی بذاره؟ این حرفای محمد باقر خرازی هم به گمانم جالب بود که گفته در زمان رهبری قبلی مجتبی مطرود بوده در بیت رهبری. فکر میکنم تا حدی 50-50 این قضیه. یعنی مجتبی یه رهبر جدید نیست. از سال 76 که خاتمی به قدرت رسید، مجتبی کسی بوده که در کنار پدرش بوده، مثل یه دو امدادی یک مقداری در کار رهبری دخالت میکرد. ولی موقعی که یک جلسه حسین طایب گذاشته بود که راجب رهبری مجتبی و خامنه‌ای عصبانی شد که چرا موقع خودش زنده است همچین جلسه گذاشته شده، طایب رو برکنار کرد، مجتبی میذاره محدود شد. ولی الان که خامنه‌ای مرده، کاملا شرایط فراهم شده که دوباره طایب برگشته. دو تا نکته که میتونم عرض کنم راجع به انتصاب رضایی و طایب که به نظرم مهمه. طایب به عنوان مهمترین فرد در سیاست داخلی انتخاب شد، بسیج، و بسیج از این به بعد نقش بیشتری در کشور خواهد داشت، حتی تشکیلات اطلاعاتی خواهد داشت، چون مهمترین آدم مجتبی رفته رأس بسیج. چرا؟ چون مهمترین نگرانیش قیام داخلیه. از اون طرف نزدیکترین فرد به خودش رو گذاشته در بحث سیاست خارجی، یعنی محسن رضایی. بنابراین اینی که مهر خودش رو بزنه، بله درسته. و یک نکته دیگه هم که میتونم عرض کنم، در 5 ماه گذشته بعد از کشته شدن لاریجانی، قالیباف تقریبا همه کار نظام بود. آیا الان قالیباف حذف میشه؟ نه. مجتبی به روش دیکتاتورا عمل میکنه. میاد چند نفر رو میگذاره اصلی که با هم رقابت کنن و همدیگر رو مهار کنن. با اومدن محسن رضایی و طایب، قالیباف مهار میشه بدون اینی که حذف شه. قالیباف هم همچنان مورد توجهه. ولی همه دیکتاتورها روششون اینه که اجازه نمیدن نفر دوم درست بشه. معمولا 4-5 نفر رو کنار هم میذارن که اینا همدیگر رو کنترل بکنن. این روشیه که علی خامنه‌ای این کار رو میکرد، الان هم مجتبی داره این کار رو میکنه. و نکته که همون اول بحث اشاره کردم، چقدر محتمل میبینی که رونمایی بکنن ازش؟ از خود مجتبی من فکر میکنم نحوه انتصابات که اعلام شد اتفاقا ضربه زد به موقعیت مجتبی. چرا؟ چون یا تلقی این بود این آدم یا مرده یا به شدت مجروحه، ولی حکومتی‌ها میگن نه، سالمه، هست و داره کار میکنه. اگر سالم بود و داشت کار میکرد، چرا این حکما 3-4 بار تایید شد، 6 بار تکذیب شد؟ اونم نه در ایران اینترنشنال، در تصنیم، در ایسنا، در مر. من فکر میکنم یه گیری اونجا وجود داره و مجتبی برخلاف این ظاهری که الان نشون داد، یه گیری اون وسط هست. یا مثلا با پزشکیان اختلاف جدی داشت سر انتصابا که اینقدر اعلام شده و تکذیب شد اینها، یا یه گیری در مورد سلامت خودش وجود داره. نمیدونم. من مبنام بر اینه که در مورد این آدم شبهه جدی وجود داره، حتی اگر زنده باشه در مورد سلامتش، مگر اینکه این رو رونمایی کنن، بگن این مجتبی رونمایی شد، اون موقع آدم شبهاتش برطرف بشه. من هنوز در مورد اینکه این چقدر زنده است و چقدر سلامته هنوز شبهه جدی دارم. اگرچه با این انتصابایی که شد، اون بحث کشته شدنش یه ذره کم رنگ‌تر شد، بحث سلامتش الان مطرحه. پزشکیان گفته من 6-7 ساعت باش دیدار کردم، ولی هنوز یه شبهه بزرگ در جامعه وجود داره و تا روزی که رونمایی نکنن همش حدس و گمان. اون بدنه یا بخش عافیت طلب جمهوری اسلامی که به دنبال مذاکره است و میخوان بالاخره به یک شکلی از این بحران خارج بشن، آیا به نظرت به حاشیه رانده شدن
و صداشون دیگه اونقدر شنیده نمیشه در بخش تصمیم گیری حکومت؟ سوال خوبیه. ضعیفتر شدن. من معتقدم تیم پزشکیان، عراقچی و قالیباف الان ضعیفتر میشه، چون محسن رضایی دیدگاه تقابلی نمایندگی میکنه و موقعیت قالیباف با این انتصابات یه ذره ضعیفتر شد، دیگه تنها فرد نیست. آیا این به این معناست که مثلا فردا تفاهم اعلام نمیکنن؟ ممکن اعلام کنن. من رویکرد کلی رو ولی تقابل میدونم. یعنی حتی الان توافق با عمان دشواره، چه برسه به توافق سیاسی با آمریکا. روند کلی رو روند تقابلی میدونم و معتقدم تفاهمنامه هم حتی اگر امضا بشه، که الان خیلی دیگه شرایطش سخت‌تر شده، چون میدونید مثلا 5-6 روز پیش میگفتن آقا توافق آماده، امضاست و مجتبی بگه، ولی یه دفعه الان 3-4 روز سکوت کامله. به نظر میاد به دست انداز افتاده حتی توافق با عمان. روند کلی رو روند تقابلی میبینم، حتی بیشتر از اون. فکر میکنم شرایط خاورمیانه شبیه شرایط قبل از جنگ جهانی اول و جنگ جهانی دومه و نه صلح نه جنگ به سمت جنگ بزرگ میره. هیچ توافقی و هیچ تفاهمنامه‌ای در مجموع نمیتونه جلوی اینو بگیره. میتونه به تأخیر بندازه توافق، تفاهم، ولی مثل کنفرانس مونیخ 1938 میمونه. همه رفتن اونجا امضا کردن، گفتن دیگه جلو جنگ گرفتیم. چمبرلین برگشت به بریتانیا گفت من یه برگه‌ای دارم که هیتلر گفته نمی‌جنگیم، ولی سال بعد جنگ بزرگ اروپا و دنیا شروع شد. ممنونم از تو. مراد ویسی همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن. در کانادا انتشار خبر اهدای مدال نظامی به یک افسر ارشد این کشور به دلیل هماهنگی در تخلیه 10,000 نیروی آمریکایی از پایگاه قطر هنگام حملات ایران پرسش‌هایی را درباره میزان مشارکت کانادا در مناقشات خاورمیانه مطرح کرده. این در حالی که مقامات ارشد دولت کانادا پیشتر هر گونه مشارکت مستقیم نیروهای مسلح این کشور در این نبردها را تکذیب کرده بودند. جزئیات بیشتر از همکارم مهسا مرتضوی. اهدای مدال صلیب خدمات شایسته به سرهنگ نیروی هوایی دیوید کی تورن در مورد فعالیت‌هایی که انجام داده در زمان جنگ 12 روزه اسرائیل و آمریکا علیه جمهوری اسلامی این شائبه رو برانگیخته که کانادا بیش از آنچه که اعلام کرده بود در این جنگ مشارکت داشته. گفته شده که سرهنگ کی تورن به دلیل مدیریت عملیات مشترک در طول درگیری هماهنگسازی عملیات هوایی و تخلیه بیش از 10,000 نفر از نیروهایی که در کمپ العدید در قطر مستقر بودن این مدال رو دریافت کرده که نشون میده که نیروهای کانادایی هم در این جنگ مشارکت داشتن. این در حالیه که مارک کارنی و مقامات کانادایی پیشتر انکار کرده بودند که هیچ نوع مشارکتی رو در این جنگ 12 روزه به ویژه نداشتن. این عدم شفافیت برای دومین بار هستش که سوالش برانگیخته میشه اینجا در کانادا. پیشتر هم زمانی که به کمپ کانادا در کویت حمله شده بود توسط جمهوری اسلامی و برای 11 روز مخفی نگه داشته بود تا زمانی که نشریه لاپرس با مقایسه تصاویر ماهواره‌ای تونسته بود این موضوع رو متوجه بشه، یک بار دیگر هم سوال شده بود از کانادا که چرا مخفی کاری میکنه در مورد میزان مشارکتش در این جنگ. این بار هم باز با توجه به صحبت‌های مارک کارنی در بهار همین امسال در استرالیا که گفته بود ما هیچ مشارکت نظامی نداریم، این سوال دوباره پیش آمده. اما کانادا در جنگ 40 روزه انکار نکرده بود که ممکن هست نیروهایی داشته باشه، اما تاکیدش بر این بود که اگر هم نیروی وجود داشته باشه در مقرهای نظامی در منطقه، احتمالاً اینها افرادی هستند که برای عملیات پشتیبانی استفاده میشن و در درگیری‌های نظامی نقش خاصی ندارن. اما با توجه به اینکه حالا مدالی که سرهنگ کی تورن دریافت کرده مشخصاً اشاره میکنه به عملیات نظامی، دوباره این موضوع مطرح شده که این عدم شفافیت به چه دلیلی هست. باید این رو در نظر داشته باشیم که کمپ العدید یک کمپ بسیار بزرگ، یک مقر نظامی بسیار بزرگ هست که هزاران نفر نیرو در اون جای میگیرن، متعلق به 17 کشور هست که به صورت ائتلافی در اون فعالیت میکنن و کانادا هم جزء یکی از اون کشورهایی هست که در این ائتلاف حضور داره. مهسا مرتضوی، تورنتو.
یوسی کوهن رئیس پیشین موساد گفته نیروهای اسرائیلی در گذشته چندین بار از تأسیسات هسته‌ای فوردو در ایران بازدید کردند. کوهن بدون اشاره به زمان یا جزئیات این بازدیدها گفته هدف بررسی و شناخت این تأسیسات بوده و همینطور حمله آمریکا به فوردو رو تحقق تمام آرزوهاش توصیف کرده. فوردو در جریان جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل هدف حمله آمریکا قرار گرفت و به شدت آسیب دید. جزئیات بیشتر از بابک اسحاقی. یوسی کوهن اولین بار نیست که در رابطه با اشراف اطلاعاتی اسرائیل در داخل ایران صحبت میکنه. پیش از این گفته بود که من حداقل تهران را مانند کف دستم میشناسم و یا اون جمله معروفش که در مصاحبه با کانال 12 گفت که اگر من را امروز در فرودگاه تهران پیاده بکنید میتونم بدون نقشه به هر جایی که دلم بخواد برم. این نشان از اطلاعات دقیق و گسترده اسرائیل در داخل ایران داره و این بدون تردید در دو جنگ گذشته هم ثابت شد که تا چه حد موساد توانسته که نفوذ اطلاعاتی در داخل ایران داشته باشه. اما امروز رئیس پیشین موساد یوسی کوهن میگوید که آنچنان ما در داخل ایران نفوذ داریم که حتی ما توانستیم در کنار فوردو گشت و گذار بکنیم و او گفت که حمله به فوردو در حقیقت تحقق آرزویم بود. او گفت که در حال حاضر جمهوری اسلامی غنیسازی بالای 60% نداره و فاصله با رسیدن به بمب هسته‌ای بسیار زیاد هستش و همچنین گفت که اسرائیل از نزدیک مسائل را دنبال میکنه. همه این سخنان نشان دهنده شاید یک پیامی برای جمهوری اسلامی باشه که اگر جنگی در آینده در بگیره موساد بار دیگر از نفوذ اطلاعاتی گسترده خودش میتونه کاملا استفاده بکنه. پیام دیگر مسئله فوردو هستش. نباید فراموش بکنیم که فوردو جایی هستش که آمریکایی ها میگویند که 400 کیلوگرم اورانیوم غنیسازی شده در اونجا قرار گرفته. بابک اسحاقی بود. شورای امنیت سازمان ملل ساعتی پیش درباره تشدید خشونت‌ها و گسترش شهرک‌سازی اسرائیل در کرانه باختری تشکیل جلسه داد. دفتر حقوق بشر سازمان ملل میگه خشونت شهرک نشینان به بالاترین سطح رسیده و این خشونت‌ها اغلب با حمایت یا مشارکت نیروهای اسرائیلی انجام شده. بریتانیا هم خواهان توقف گسترش شهرک‌ها و محاکمه عاملان خشونت علیه فلسطینیان شده. این در شرایطی که نتانیاهو پیشتر با رد طرح 15 ماده‌ای هیئت صلح به رهبری آمریکا برای غزه گفت که تا زمانی که او نخست وزیر اسرائیل کشور فلسطین تشکیل نمیشه. نماینده آمریکا هم از شورای امنیت خواست با اجرای طرح 20 ماده‌ای همکاری کنه. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک با ماست. مریم، توجه زیادی رو جلب کرده خشونت‌هایی که به خصوص شهرک نشینان در کرانه باختری علیه فلسطینیان دارن صورت میدن، ولی چقدر واقعا شانس داره در شورای امنیتی که ایالات متحده حق وتو داره؟ شانس زیادی نداره، ولی خب مطرح شدن همین خشونت‌ها در شورای امنیت میتونه فشار دیپلماتیک بیشتری بر ایالات متحده آمریکا وارد بکنه تا بخواد به اسرائیل فشار وارد بکنه که این خشونت شهرک نشینان در کرانه باختری و اورشلیم شرقی رو در واقع متوقف بکنن. این نشستی هم که امروز برگزار شد به درخواست 5 عضو اروپایی شورا، یعنی بریتانیا، فرانسه، دانمارک، یونان و لیتوانی برگزار شد و با حمایت بحرین، چین، پاکستان و روسیه همراه بود. رامز الکبروف، معاون هماهنگ کننده ویژه سازمان ملل برای روند صلح در خاورمیانه، جزئیات و آمار تکان دهنده ای از وضعیت در کرانه باختری در اختیار شورا قرار داد. هشدار داد که کرانه باختری به نقطه فروپاشی نزدیک شده. او گفت از ابتدای سال جاری
تا 10 آگوست یعنی دیروز 76 فلسطینی از جمله 18 کودک کشته شدند بر اثر همین خشونت‌ها و گفت بیش از 3800 فلسطینی، نزدیک به نیمی از اونها که کودک بودند، بر اثر خشونت شهرک نشینان تخریب خونه‌هاشون و اخراج اجباری آواره شدند و سازمان ملل بیش از 1430 مورد خشونت شهرک نشینان اسرائیلی رو ثبت کرده که حدود 260 جامعه فلسطینی رو تحت تاثیر قرار داده. سازمان ملل میگه که الگوی رخدادها روشن، فلسطینی‌ها از محل زندگیشون رونده میشن و بعد شهرک نشینان میان زمین‌ها و خونه‌هاشون رو اشغال میکنن. معاون مدیر اجرایی یونیسف هم تمرکز خودش رو بر وضعیت کودکان گذاشت و گفت که به طور متوسط بیش از 1 کودک در هر هفته در کرانه باختری و اورشلیم شرقی کشته میشن. بیشتر اعضای شورای امنیت خواستار توقف خشونت شهرک نشینان شدند و نماینده آمریکا هم دوباره تاکید کرد که همین طرح 20 ماده‌ای دونالد ترامپ بهترین راه برای رسیدن به صلح در غزه و همچنین کرانه باختری هست. با هم میشنویم بخشی از سخنان معاون نماینده آمریکا در شورای امنیت رو. President Trump's 20-point plan to end the Gaza conflict. طرح 20 ماده‌ای رئیس جمهور ترامپ برای پایان دادن به جنگ غزه به روشنی تاکید میکنه که تشکیلات خودگردان فلسطین باید به طور قابل راستی آزمایی اصلاحات ساختاری رو به عمل بیاره. آمریکا پاداش دادن به تروریسم رو تحت پوشش تامین اجتماعی یا از طریق هر تلاش دیگه‌ای نمیپذیره. آمریکا بار دیگه مخالفتش رو با انضمام کرانه باختری اعلام میکنه. شورای امنیت باید همچنان حمایت قاطعش رو از هیئت صلح و کمیته ملی اداره غزه نشون بده. این نهادها برای پیشبرد طرح صلح رئیس جمهور ترامپ همکاری میکنن. خب فرداد، همونطور که شنیدید نماینده آمریکا گفت که واشنگتن خشونت در کرانه باختری رو فارغ از عاملانش، یعنی که چه چیزی باعثش میشه، محکوم میکنه، اما گفت که نباید شورا تهدیدهای امنیتی علیه اسرائیلی ها و فعالیت گروه های مسلح فلسطینی رو نادیده بگیره. او تاکید کرد که تشکیلات خودگردان فلسطین باید با تحریک به خشونت و پرداخت های مرتبط با حملات این گروه‌های تروریستی در واقع مقابله بکنه. آمریکا همچنین گفت که راه اصلی پیش رو اجرای طرح صلح دونالد ترامپ هست، همون طرحی که ما امروز از نخست وزیر اسرائیل شنیدیم که با اون مخالفت کرد و گفت که در واقع با این طرح موافق نیست و حداقل تا زمانی که حماس خلع سلاح نشه. و به نظر میرسه که اختلاف‌های شدیدی میان اسرائیل و ایالات متحده آمریکا در رابطه با غزه و کرانه باختری در حال حاضر وجود داره و نتانیاهو نمیخواد که با این طرح صلح دونالد ترامپ موافقت بکنه و این اختلاف‌ها رو ما امروز حتی در شورای امنیت سازمان ملل هم شاهدش بودیم. به همین دلیل میگم که کشورهای عضو شورای امنیت تلاش میکنن که به واشنگتن فشار بیارن که از این طریق بتونن در واقع جلوی این خشونت‌ها رو هم در غزه و هم کرانه باختری بگیرن. همزمان باید بگم که نماینده فلسطین، نماینده اسرائیل هم ببخشید در این جلسه شورای امنیت تاکید کرد که اعضای شورای امنیت خشونت گروه‌های تروریستی علیه اسرائیلی‌ها رو نادیده میگیرن و به این موضوع یک طرفه میپردازن. باید منتظر باشیم و ببینیم که در آینده در رابطه با کرانه باختری و غزه چه تحولات جدیدی رو شاهد خواهیم بود. فرداد. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک. حمید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت هم به ما پیوسته. آقا معماریان، این وضعیت اسرائیلی ها و فلسطینی ها به نظر خیلی سیاه و سفید برداشت میشه، حتی در بین خیلی از همکاران ما روزنامه‌نگاران هم که میبینید، یعنی یا اسرائیل رو محق میبینن یا سمت شر میبینن. در مورد این وضعیت شهرک نشینان در کرانه باختری هم به نظر میرسه که نگاه جامعه جهانی تا اندازه زیاد اینطوریه، یعنی یا متأثرن از این حملات گروه‌های افراطی فلسطینی مثل حماس به اسرائیل و بنابراین هر کاری که اسرائیل میکنه رو موجه میدونن، یا کاملا ضد اسرائیل هستن و اون رو شر مطلق میبینن. چطور واقعا میشه این ریزه‌کاری ها رو
در یک نهادی مثل سازمان ملل منعکس کرد و واقعا حق رو به اون کسی که محق هست در منطقه رسوند؟ ببینید، مسئله خشونت شهرک نشینان در کرانه باختری مسئله سیاه و سفید و طرفدار اسرائیل یا ضد اسرائیل بودن نیست، یک مسئله واقعی هست. این شهرک سازی بر اساس قوانین بین‌المللی، در اساس مصوبات سازمان ملل ممنوع هست، غیر قانونی هست. ایالات متحده با اینکه کرانه باختری الحاق بشه با اسرائیل مخالف هست. در دولت آقای اوباما و بعدش دولت آقای بایدن باش اینکه شهرک سازی بشه در عمل، یعنی در روی کاغذ، مخالفت کردن ایالات متحده. جزو اون همون قطعنامه‌ای هستش که شهرک سازی رو غیر قانونی میدونه، ولی اسرائیل همچنان در خاک اون کرانه باختری میان به زور با بیرون کردن مردم از روستاهاشون، با خراب کردن خونه‌ها، با آتش زدن خونه‌ها، با کشتن بچه‌ها، با ایجاد وحشت میان خونه‌ها رو میگیرن، بعد میان پشت روستاها حصار میکشن، بعد میان خونه سازی میکنن، اینجوری شهرک میسازن. یعنی شما یک پاکسازی نژادی داره اتفاق میفته. مسئله با اسرائیل بودن یا مخالف اسرائیل بودن نیست، یک چیزی هستش که خلاف قوانین بین‌المللی هست. ایالات متحده هم باش مخالف هست، جامعه جهانی هم مخالف هست و داره اتفاق میفته. در طی یک سال گذشته شما ببینید در کرانه باختری عکسی که داره خارج میشه، اتفاقی داره میفته، ربطی هم به غزه نداره. یعنی تو کرانه باختری یک 3 میلیون نفر زندگی میکنن، شهرک‌ها یعنی ماهیتش متفاوت هست با غزه، ولی مسئله شهرک سازی گسترش زیادی پیدا کرده به خاطر اینکه اسرائیل اساسا نمیتونه ببینه که برخلاف اون چیزی که ایالات متحده میخواد، جامعه جهانی میخواد که دو تا دولت اونجا تشکیل بشه، دولت فلسطین رو در آینده داشته باشیم، اساسا میخواد مسئله این که در آینده یک دولت فلسطینی بتونه تشکیل بشه رو بلا موضوع بکنه. از چه طریقی؟ از طریقی که انقدر خاک از کرانه باختری بگیره، انقدر از غزه رو اشغال بکنه که اساسا مسئله یک دولت فلسطینی بلا موضوع بشه. الان میبینیم که اختلاف نظر هست بین آقای نتانیاهو و آقای حتی ترامپ که خیلی دیگه دائما براشون چک سفید میکشن، که حتی سر این مسئله با هم اختلاف نظر دارن. چون که برای ایالات متحده مسئله کرانه باختری این که بخواد که کاملا فلسطینی‌ها رو پاکسازی نژادی بکنن، به سمت اردن هولشون بدن یا اینکه دونه دونه‌شون رو بکشن به خاطر اینکه اسرائیلی زمینی بیشتری میخوان، مسئله قابل قبولی نیست. بنابراین این اساسا مسئله نیستش که مثلا طرفدار اسرائیل باشین یا طرفدار اسرائیل نباشین، یک مسئله اونجا اتفاق میفته، مسئله واقعی هستش. بنابراین به نظر من در چارچوبی که الان اتفاق میفته فراتر از این مسائل سیاسی و قطبی هستش که ممکن است در مورد اسرائیل باشه. شاید منظورم رو درست منعکس نکردم، موافقم با شما که مسئله بسیار بغرنجی است، ولی حرفم این هستش که بسیاری از کسانی که تاثیرگذار هستن روی زمین در اون پارادایم اتفاقاتی که بین حماس و اسرائیل داره میفته این رو میبینن. همونطور که شما گفتید آمریکایی‌ها ممکنه روی کاغذ مخالفت بکنن با این شهرک سازی ها، ولی خب از ابزارهای سیاسی که دارن به نظر نمیرسه به شکل معنادار علیه اسرائیل استفاده کرده باشن برای توقفش هم. ببینید آخه اسرائیل هیچ ابزار سیاسی براش کار نمیکنه، به خاطر اینکه اسرائیل کاملا یک مسئولیت از مجازاتی داره که هیچ کشوری در دنیا نداره. در شورای امنیت ایالات متحده براش پوشش سیاسی ایجاد میکنه، در روی زمین نسل‌کشی میکنه. در شورای امنیت ایالات متحده براش پوشش سیاسی ایجاد میکنه، اسرائیل پاکسازی نژادی میکنه. بنابراین الان اتفاقی در کرانه باختری میفته چیزی هست که سازمان ملل بارها میخواسته محکومش بکنه، قطعنامه صادر کنه علیه اسرائیل، نیروهای حافظ صلح میخواستن بفرستن، ولی مسئله که هست اسرائیل پوشش سیاسی ایالات متحده داره، عضو دادگاهی کیفری بین‌المللی نیست، ICC نیستش، هیچ چیزی رو به رسمیت نمیشناسه. الان در غزه به خاطر با نسل‌کشی اتهام نسل‌کشی مواجه هست توسط بالاترین دادگاه‌های جهانی که اینترنشنال کورت آف جاستیس سازمان ملل هست و ICC. بنابراین اساسا به رسمیت نمیشناسه. بنابراین ایالات متحده از یک طرف میگه ما مخالف هستیم با مسئله الحاق کرانه باختری، از طرف دیگه اجازه میده به اسرائیل با فراهم کردن پوشش سیاسی که مرتکب نسل‌کشی بشه، مرتکب پاکسازی قومی بشه و جلسه سازمان ملل هم برای همین بودش. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ما. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به کلمبیا بریم. زلزله بزرگ اونجا صورت گرفته. متاسفانه اینقدر خبرهای خاورمیانه و ایران زیاد هست که نتونستیم در برنامه 24 زیاد بهش بپردازیم. تصاویر زنده رو می‌بینید از تلاش‌ها، متاسفانه تصاویر قطع شد، تلاش‌ها بود برای نجات بقایای کسانی که در یکی از مرگبارترین زمین لرزه‌های سال‌های اخیر در کلمبیا تا این لحظه بیش از 250 نفر جانشون رو از دست دادن. ممنونم که برنامه 24 امشب رو دیدید. کمی دیرتر در یوتیوب میتونید رو دوباره ببینید.